درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم بعد از مدت ها و میخوایم راجع به موضوع اعتصابات در ایران صحبت کنیم با هم و از کارشناسیشون استفاده کنیم. میریم پیش شهرام سبزواری گرامی و برنامه رو شروع میکنیم. شهرام جان درود بر شما. درود افشین جان، امیدوارم حالت خوب باشه. امیدوارم بینندگان تندرست سلامت هر کجای این جهان خاکی که هستن صدای ما رو میشنون برای شما بهترین آرزوها رو میکنم. سپاس از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردی. خب خواهش می‌کنم. میبینیم توی این روزها اخبار، یعنی توی این دو سه هفته گذشته مخصوصا اخبار اعتصابات رانندگان تریلی، رانندگان ماشین های تو جاده داره میاد، یعنی ماشین های باربری تو جاده داره میاد و قبلا هم سابقهش رو داشتیم که هر دو دفعه حکومت رو با چالش مواجه کرد و مجبور شدن با یه وعده وعیدهایی که نمیدونم چقدر واقعا عملی شد اون وعده ها بیان و یه جوری خلاصه با تهدید و وعده این اعتصابات رو تموم بکنن و این بار دو مرتبه این اعتصابات شکل گرفته. نقطه امیدی که داره به نظر من این هستش که یک شبکه ارگانیک، یک شبکه واقعی از درون خود این راننده ها، اون چیزی که من متوجه شدم وجود داره که میتونن این هماهنگی رو به وجود بیارن و یه دفعه این اعتصاب انجام بدن که میتونه ضربه شدیدی به جمهوری اسلامی بزنه، به حکومت بزنه، به هر سیستم دولتی میتونه بزنه. البته نظر تو رو میخواستم، به نظرت چه چشماندازی میبینی و باید چی، یا اگه راهنمایی داری فکر میکنی که کاری بکنن که نتونن تهدیدشون نتونن بکنن یا اینکه بتونن در برابر تهدیدها ایستادگی بکنن؟ استفاده میکنیم از صحبتات. خب همونجوری که گفتی شبکه که دارن اینا، میدونی رانندگان کامیون سندیکا دارن، از قدیم هم این بوده، سندیکای جدیدی نیست. بعدم از نظر تاثیر که گفتی، اعتصاب کامیوندارا یا اعتصاب حمل و نقل میشه گفت مثل رگ‌های یک بدن میمونه. وقتی که این اتفاق میفته اون خون به اعضای بدن نمیرسه، نمیشه، مواد رو جابجا نمیکنن، امنیت غذایی کشور به هم میریزه، امنیت اقتصادی به هم میریزه، سوخت به هم میریزه، جابجایی حتی سوخت، وقتی سوخت حمل نشه، نیاد به مرکز، نیاد تو شهرستانهای دیگه، از پتروشیمیا انتقال پیدا نکنه، خب قطعا امنیت سوخت به هم میریزه. سال 57 هم خیلی تأثیر گذاشته بود. حالا سوای اون اعتصاب سراسری که پتروشیمی بود و بقیه جا بودن، خود حمل و نقل بیشترین تأثیر رو داره. خب حالا هم رانندگان کامیون دیدن لاستیک گرونه، وضعیت خدمات دهی وحشتناک، کامیون ها رو میلیاردی میارن، امنیت جاده‌ای وجود نداره، کف جاده ها تخریب شده، داغونه. اون بلا هم که تو بندرعباس سر اکثر کامیوندارایی که تو نوبت بودن اومد، هیچکی پاسخگو نیست. همه اینا رو که وقتی کنار هم میزنیم، بهترین راهی که میتونن پا پیش بذارن اینه که دست به اعتصاب بذارن. حالا چیکار باید بکنن که این اعتصاب تداوم داشته باشه؟ اینا اعتصاب کردن، خبرم به هم رسوندن، خیلی هم کارشون عالیه و تأثیر خواهد گذاشت. عملا میشه گفت کمر رژیم رو میشکنه. اعتصاب رانندگان خیلی موثره و اعتصاب های دیگه هم شروع میشه. خیلی جاهای دیگه به خاطر حمل نکردن مواد توسط راننده ها مجبور به اعتصاب میشن، چون وقتی مواد اولیه مثلا به فلان کارخونه نرسه، خب اون دیگه نمیتونه کار کنه دیگه، بخوای نخوای بسته میشه. این حائز اهمیت بودن کارشونه. ولی تو دو سه نوبت گذشته بخشیشو دیدیم که به قول شما با وعده وعید بود. بعد خودشون دیگه الان فهمیده باشن که این وعده وعیدا گذراست، هر بارم دادن بهش عمل نکردن. یه اومدن گفتن این کارو میکنیم، اون کارو میکنیم، فلان میکنیم، عمل بهش نکردن. یک بارم سپاه پاسداران اومد از ترابری خودش استفاده کرد، اعتصاب کامیوندارا رو یه جوری شکست که این بار فکر نمی کنم سپاه پاسداران دیگه با توجه به تهدیدات منطقه‌ای که وجود داره قدرت اینو داشته باشه بخواد بیاد به این شکل اعتصاب بشکنه. اگرم بیاد، خود رانندگان کامیون نباید اجازه بدن که
چیکار بکن؟ اون تردد کامیون ها در جاده ها اتفاق بیفته تا به خواسته هاشون برسن و خواسته شون رو مطمئن باشن این رژیم قادر به برآورده کردنش نیست. باید بقیه اصناف هم به این اعتصابات بپیوندن تا بشه نتیجه ده باشه اعتصابات. اگر نه به قول شما وعده وعید میدن، راننده ها هم 2-3 ماه این راهو میرن، بعدش میبینن بقیه باشون همراهی نمیکنن، خب دل سرد میشن. مردم باید دست به دست هم بدن، کنار هم بیستن، کمک کنن تا اعتصابات گسترش پیدا کنن و نتیجه بخش بشه. حالا بیشتر هم بریم جلوتر توضیح. بله 2-3 تا مورد تو این صحبتات بود. یکی این که اثرش به هر حال همونطور که گفتی وقتی که مواد اولیه نرسه به کارخونه ها، خب خود به خود تولید کارخونه ها میخواد و از یه طرف دیگه به هر حال اون موادی هم که قبلا مواد اولیه هم که کارخونه ها داشتن تولید که میکنن بعد بتونن بفرستن به جاهای دیگه و باز 2 مرتبه احتیاج دارن به این راننده ها و من فکر میکنم که اونجا هم 2 مرتبه با چالش مواجه میشه بخش تولید کشور به طور کلی. و مسئله دیگه مسئله پیوستن مردم هست که خب واقعا اینو میطلبه که مردم بیان همکاری کنن، همراهی کنن. البته قبلش میخواستم اینو بگم که این که گفتی که سپاه اون دفعه اومد با یه سری مثلا ترابری خودش کمک کرد، به هر حال سپاه یه تعداد مشخصی تریلی و کامیون داره، یعنی نمیتونه جایگزین کنه اون ناوگان حمل و نقل جاده‌ای که خصوصی است در اختیار مردم هست و نمیتونه جایگزین بکنه. مثلا اون طرف ما هزاران تریلی داریم، حالا سپاه شاید مثلا صدها تریلی داشته باشه، بیشتر نیست. برای همین مهمه که اسیر اون جنگ روانی که راه میندازن که آره ما خودمون داریم نشن. بله این مهم هست که اون به قول اینجایی‌ها میگن hold your ground، اون جای خودتو نگه داری، صف وایسی جلوشون و اینها مجبورن که عقب نشینی کنن در این شرایطی که الان تو مذاکره و اینجور چیزام هستن. خیلی به نظر من توی موقعیت ضعیفتری قرار داره جمهوری اسلامی و خب نهایتا ما میدونیم یکی از مشکلات که در ضمن راننده ها داشتن، چون اون دورهای قبلی هم من اپوزیت میساختم مثلا روی این و از گزارش‌های خود و صدا و سیما استفاده کرده بودم، یکی از مشکلات اساسی راننده ها اون حق به اصطلاح دستمزدشونه که یه سری واسطه تراشیدن، واسطه درست کردن به اسم شرکت باربری که بارو مثلا یه کشتی که بار خالی میکنه بارو میدن به اون شرکت باربری و شرکت باربری یه کمیسیون سنگینی میگیره. یعنی مثلا قبلا معمول بود که 5% 10% کمیسیون بگیرن، این مثلا رسیده به 30% و این در حقیقت حق اون راننده رو دارن میگیرن و این شرکت بار یعنی این کسایی که دارن این وسط کمیسیون میگیرن یا به قولی دلال ها اکثرا همین پامنبریای آخونده هستن، کسانی هستن که با حکومت رابطه دارن، امتیاز میگیرن از حکومت. این یه جور امتیازه که میتونن برن دلالی کنن تو این کار و فشار میاد به راننده. به هر حال بعد این سیستم باید بشکنه، این سیستم دزدبازی دلال بازی. ببین افشین جان فقط اینا نیست، بیمه شون هم هست. بله بیمه ها الان سرسام‌آور رفته بالا، بعد متعهد هم نیستن، به تعهداتی که دارن عمل نمیکنن. کامیون ها هم که قیمت ها سرسام‌آور شده دیگه، خیلی افزایش قیمت داشته، البته پول بی ارزش شده و قیمت ما ببینیم هیچ تعهدی به رانندگان کامیون نه سیستم نه دولت نه وزارت امور خارجه هیچ تعهدی ندارد. یه سری رانندگان کامیون ما تو افغانستان الان اسیرن، طالبان بارشون رو خالی نمیکنه، 3 ماه 4 ماه همینجوری موندن کنار خیابون، نه بهداشت درستی دارن نه تغذیه درستی دارن، هیچ کی به دادشون نمیرسه. یعنی رفتن اونور مرز هرچی هم دارن داد میزنن آقا ما بار آوردیم اینجا فلان کردیم بیسار کردیم، طالبان بار رو خالی نمیکنه، اینا هم همینجوری موندن رو هوا، نه میتونن نه اجازه برگشتن بهشون میده نه اجازه رفتن میده. یعنی انقدر این حکومت داره ضعیف عمل میکنه، حتی حمایت کوچکترین حمایتی که میتونه رانندگان کامیون ما بکنه اونور نمیکنه. یاد باشه ترکیه هم این بلا رو سرشون آورده بود که مثلا بهشون میگه حق خاک باید بدین بریم بیرون، یه داستانایی در آورده بودن سر اینا. خب الان راننده کامیونا
باید خودشون دیگه درک کنن این حکومت اصلا پشتشون نیست، فقط دنبال سودجویی خودش و عواملشه. باید اعتصاب بکنن، راهی ندارن. حالا بقیه اصناف هم باید حمایت کنن از کامیوندارا، چون آینه ای است برای فردای خودشون. این چیزی نیست که شما فکر کنی فردا مثلا برای صنف پوشاک اتفاق نمیفته، چیزی نیست که فکر کنی مثلا برای صنف نمیدونم مواد خوراکی، مواد غذایی اتفاق نمیفته، برای معلمان اتفاق نمیفته. الان معلمان چه وضعیتی دارن؟ چه دستمزدی میگیرن؟ چه جایگاهی دارن؟ پرستارا رو مگه نمیبینی؟ پرستارا هم بمبازی کردن. الان خیلی از پرستارا رو که مثل برده میبرن سر کار، 3 ماه اول که آزمایشیه ازشون مثل برده کار میکشن، بعد از 3 ماه قطع همکاری میزنن براشون. یه همچین اتفاقاتی داره تو کشور میفته و هیچکی به داد هیچکی نمیرسه. این مردمن که میتونن از هم خبر داشته باشن، از هم حمایت کنن، به پشت داد هم هم دیگه بیستن. برسن. بله، باید وقتی که ظلم زیاد میشه ملتن که میتونن پشت هم بیستن، ملتن که میتونن از هم حمایت کنن. اگه امروز از راننده کامیونه حمایت کنن، قطعا فردا راننده کامیونه از اون پرستاری که به خاطر شغلش داره اعتراض میکنه حمایت میکنه. اینجوری میشه که شکل میگیره اون اعتصاب، اون بطن اعتصاب سراسری شکل میگیره. اون پتروشیمی، کسی که تو پتروشیمی کار میکنه اعتراض میکنه، کسی که در هر صنفی هست بالاخره بایستی بفهمی که باید اعتصاب کنه. الان مثلا حقوق کارمندا چقدر میگه؟ یک سرهنگ ارتش من خبر دارم، حالا باز اشل حقوقیش بالاتره، سرهنگ خلبان ارتش 30 میلیون تومان حقوق میگیره، تازه با حق پرواز و کوفت و زهرمارش همه رو بخوای بریزی رو هم میشه 30 میلیون تومان. 30 میلیون تومان پولی نیست که شما بتونی یه خانواده رو، میشه فکر کنم 300 دلار، 300 خورده دلار. پولی نیست که شما الان بتونید تو تهران یه اجاره خونه بدی یه فلان. تازه این آدمیه که تخصص داره، 20 و چند سال خدمت کرده، نمیدونم کلی امتیاز میگیره، 30 میلیون تومانه. بعد شما حساب کن مثلا اون یه دونه کارمند وزارت کار نمیدونم تو بایگانی که هیچ رتبه خاصی هم نداره، با 13 میلیون حداقل حقوق یا 15 میلیون حداقل حقوق چی کار میخواد بکنه؟ یا قبلا بود اون تلفنچی هایی که مثلا توی وزارت خونه ها بودن، مگه چقدر حقوق میگیرن؟ اینا رو همه رو بذاریم کنار هم. باید وضعیت کشور مشخص بشه دیگه، باید وضعیت مردم مشخص بشه. تا کی میخوان استخون لای زخم برن جلوی مثلا در خونه ما رو نمیزنه، در خونه ما رو نمیزنه؟ تا کی با وعده وعید دروغی بخوان بمونن پای کار، بعد کارشون انجام نشه؟ الان معلمان رو شما وضعیتشون رو ببین، هر روز اعتراض. اون جانبازاست، هر روز اعتراض. بازنشسته های مخابرات، این بازنشسته ها آینه کسایی هستند که امروز سر کار بودن دیگه، نه خونه دارن، نه زندگی دارن، نه فلان دارن، هر روز اعتصاب، هر روز تجمع دارن میکنن، اعتراض میکنن. اینا باید بفهمن دیگه، ملت دیگه الان زمانی رسیده که باید بدونه که وعده این رژیم جز انباشته کردن مال توی جیب آقازاده نیست. هر روزم گنده یکیشون در میاد. اون یکیو که از زندان آوردن بیرون، بابک زنجانی اومد گفت من بسیج اقتصادی هم دیگه، یه اسم بسیج گذاشت رو کلاهبرداری که خودش. آره عجب. یا بچه های شمخانی دیگه خودشون به قدری زیاد شده که دیگه خودشون دارن خودشون رو برملا میکنن. اینقدر مثلا میرم به شمخانی گیر میدم، میگه آقا من نیستم که، شما برو ببین قالیباف چقدر خورده. به قالیباف گیر میده، میگه من مگه فقط منم، برو ببین لاریجانی چقدر خورده. بعد میگه حالا اسم خوردن نمیدونم، امام جمعه‌ای که اوقافو زده بود به نام خودش و بعدم زد زیرش و بالا کرد پایین کرد، همون امام جمعه هنوز سر کارشه. بله. معلوم نشد اوقافو پس داد، پس نداد. چیش تو کشوری که 160 تن طلا گم میشه، یعنی توی همین کشور مردم الان لنگ حقوق نون شبن. واقعا این مثلا با ماهی 100 دلار زندگیشون شکمشون سیر میشه با ماهی 100 دلار. در این حد، یعنی در یه همچین مملکتی چند تن طلا گم میشه.
من فقط خواستم بگم که این اعتصابات جزیره‌ای باید به هم وصل بشه و بله بشه دقیقا اعتصابات من هم همین کشوری. نظر. یعنی که مثلا پرستارا جدا اعتراض میکنن، هم معلما جدا اعتصاب میکنن، این نباید اینجوری بشه. کارکنان پتروشیمی جدا اعتصاب. ما همه اینا رو داشتیم در همین 1 سال گذشته، همینجوری به صورت جزیره‌ای، پرستارا، معلما، پتروشیمی، الان هم حالا راننده. اینا باید به هم وصل شه، باید به هم متصل بشه. کارگر صنایع فولاد کشور باید به هم متصل، صنایع خودروسازی که مستقیم در دست بله. حکومت هست و یکی از منابع مالی حکومت هست، همین سایپا و همین ماشینای همین ماشینای چیزی که میساد مثلا بله. میرسلیمه اون آدمی که مثلا اونجا سر کار قرار گرفته، میرسلیمی که توصیه میکنه به ملت، میگه آقا شما دلیلی نداری که مثلا ماشین سوار شید برید سر کارتون. بعد مجری ازش میپرسه، فیلمش هم همه دیدن دیگه، بله. مجری ازش میپرسه شما الان مثلا با ما وسیله عمومی میری؟ میگه من که نمیتونم. میگن چرا؟ میگه من سر 1 ساعت مشخصی باید سر کارم باشم. خب بقیه که میرن سر کار مگه کارت ساعت نمیزنن؟ مگه سر 1 ساعت مشخص نمیرن سر کار؟ اینا در این حد فتوا میارن، یعنی من باید باشم حالا بقیه مثلا فلان بیساره. اینقدر آدمای کثیفی هم واقعا. نمیدونم چه اصطلاحی. اینم که شما گفتین جزیره‌ای نباید باشه اینا. ببین اعتصابی به نتیجه میرسه که بقیه اصناف حمایت کنه. اگه اعتصاب کامیونداراست، فردا نباشه اعتصاب پرستارا. همین امروز پرستارا به حمایت از کامیوندارا دست به اعتصاب بزنن، بازاریان حمایت از این دوتا دست به اعتصاب بزنن، صنایع پتروشیمی به حمایت از این جمعی که اعتصاب کرده دست به اعتصاب بزنه، کارمندای دولتی دست به اعتصاب بزنن، کارمندای خصوصی دست به اعتصاب بزنن. این موقع است که میتونه کشور یه حرکت درست بشه، انجام بشه و تبدیل بشه به یه اعتراض درستی که بتونیم نجات بدیم کشور. الان دیگه بحث این نیست که مثلا چیکار میخوایم میکنیم. باید کشورمون از این وضعیتی که داره، اولا سایه جنگ روشه، از اون ور یه سری کشورهای دیگه وایسادن که تکونی بخوریم یه تیکه‌ای بکنن. نه ما مردم تکون بخورن ها. اتفاقا اگه مردم تکون بخورن کشور همین شکلی میمونه. منتظرن یه جنگی بشه، یه دوباره یه فشاری به این رژیم بیارن. ملت ضعیف و راحت حقشو میخواد. نه ملت ضعیف نیستن. ببین همونو میگم، بعد ملت قدرتش نشون بده. دنیا منتظره، بله دنیا منتظر این هست که این رژیم کثیف فاسد برای بقای خودش از کشور هزینه کنه. بله میدونی چی دارم میگم؟ این ملت هم که میتونن جلوی این کارو بگیرن، که نشون بدن صاحب این ایران رو حفظ کنن برای فردای خودشون. دقیقاً. اگه الان بلندشن، اگه الان حرکت کنن، اگه الان به حمایت هم دیگه دست به اعتصاب سراسری و اعتراض سراسری بزنن، قطعا هم ایران به همین شکل خواهد موند برای فردای فرزندانشون که خیلی بهتر هم میشه، میره سمت پیشرفت و منظور اون تمامیت ارزش دست نمیخوره. همین که سایه جنگ از کشور برداشته میشه. ببین جنگ چیز خوبی نیست. حالا بعضی میگن این بیاد اون بیاد، یا جنگ ندیدن یا تعریفشون از جنگ نمیدونن چه. جنگ اینجوری نیست که شما فکر کنی مثلا میاد فقط خامنه‌ای رو دار دستش رو هضم میکنه و میره. وقتی قرار باشه با یه کشوری مثل وسعت ایران جنگ بشه، قطعا زیر ساختاش زده میشه، قطعا بمبارانی میشه که قابل توصیف نیست. و اصلا این حکومت فاسد از خداش همچین اتفاقی بیفته، بخاطر اینکه راحت هم پولا رو میدوزن میرن یه گوشه ایران، یه دقیقاً جای امنی درست میکنن برای خودشون و همینجوری پول میدن به گروه‌های نیابتی تروریستی که شهر رو، تمام شهرها رو ناامن بکنن و بعد اون کشوری که وارد جنگ شده تازه باید بره دست به گریبان شه با اون. ما دیدیم نمونهشو هم در عراق دیدیم، هم در افغانستان. یعنی میخوام بگم که شروع جنگ یه چیزیه، تموم کردن جنگ یه چیز دیگه است و معلوم نیست نتیجهش چی میشه. برای همینم آمریکا اصلا دوست نداره وارد جنگ بشه، میخواد هر جوری شده، به نظر من البته. و مسئله اینه که حالا ما نمیتونیم که آینده خودمون رو پیوند بزنیم به اینکه سیاستمداران بزرگ دنیا چه تصمیم میخوان برای ما بگیرن. ما خودمون وجود داریم. بزرگ دنیا به فکر ملت ما نیستن که، اونا به فکر ملت‌های خودشون. حالا
اونم خودش بحث داره ببین که من میتونم بگم که خیلی از سیاست مداره حالا اصلا جیب خودشون بله. چون میدونم شما معتقدی که اونا به فکر جیب خودشون اصلا به فکر مردم خودشون هم نیستن. بله حالا ما که نمیتونیم اونا طلبکار باشیم. ما یه سرزمینی داریم به اسم ایران، یه ملتی داریم که اگه جنگ بشه، اگه اتفاق خاصی بیفته، گوشت همو باید بخورن، چون به این درجه میرسن. باید بشینن مرده‌خواری یکدیگر رو بکنن دیگه. نهایت حرف اینه، واقعیت حرف هم همینه دیگه. به کجا میخوام برن؟ از این بدتر بشه. شما تکون نمیتونی بخوری تو دنیا. نه اعتبار داریم، نه آبرو بونده برامون، هیچی این آخونده برای ما نذاشتن. اسم ایران میاد همه به یه چشم دیگه نگاهمون میکنن. حالا بیا یه ذره مثبت صحبت کنیم. نه من فقط میخوام بگم که الان یه شرایطیه که مهیاست برای این اعتصاب راننده ها خیلی مهم هست، بخاطر اینکه وصل به تمام اصناف دیگه. و بعدم ما اعتصابات دیگر هم داشتیم. معلم ها اونا وصلن به اقشار مختلف جامعه، پرستارها وصلن به اقشار مختلف جامعه، یعنی اثر میذارن رو تمام اقشار جامعه و اینها به هم دیگه وقتی وصل بشه ما اعتصابات سراسری خواهیم داشت. کارکنان پتروشیمی هم همینطور. یکی از به اصطلاح شریان‌های اصلی درآمد این جمهوری اسلامی همین دوست‌ها و انگل‌زاده‌ها همون پتروشیمی است و این اعتصابات وقتی به هم وصل شه قطعاً منجر میشه به اعتراضات سراسری و همون جمعیت میلیونی که ما همیشه راجعش صحبت میکنیم و اون موقع میشه نتیجه گرفت. تو این شرایطی که الان جمهوری اسلامی گیر کرده مطمئن باشین که این به نفع کل ملت و اولا قدرت ملت رو نشون میده. ملت قدرتمند صاحب کشور قدرتمند میشه. شما هر جوری حساب بکنید، یعنی الان دلیلی که آمریکا اینقدر قدرتمند شده به دلیلی که ملتش قدرتمندن، برای اینکه یه بازار اقتصادی داره که همه جای دنیا بهش احتیاج داره. یک کشور یک پارچه و ملت قدرتمند که میتونه اینقدر قدرت داشته باشه تو تمام دنیا. این ملت قدرتمند کشور قدرتمند میسازه بدون تردید و این الان بهترین وقت است. الان بهترین موقع است برای اینکه ملت تازه هم اولا با فرهنگ ایران آشنا شدن. ملت به نظر من دارن خیلی ایرانی تر از گذشته میشن و این خیلی مهم هست. و نکته دوم این هستش که همه خستن، همه ناراضی از این حکومت و الان وقتشه که این اعتصابات جزیره‌ای به هم بس بشه و اعتصابات کشوری بشه و اون موقع ما شاهد میتونیم انتظار داشته باشیم. بله، انتظار یک آینده روشن داشته باشیم و از این سیاهی واقعا یه دفعه شب و روز میشه. تفاوتش خیلی زیاد هست. فقط بعد شمایی که دارین این برنامه رو تماشا میکنین مطمئن هستم که دوست پرستار دارین، دوست کارگر دارین، برسونین به دستشون. بیکار نشینید، چه در خارج چه در داخل. این برنامه رو یا این جور صحبت ها رو منتشر کنید. خودتون اصلا برین صحبت کنید، نخواستید این برنامه رو منتشر بکنید، پخش کنید بین دوستانتون و در جریان بذارینشون که الان بهترین وقت است. الان وقتیه که تمام اعتصابات به هم وصل بشه. خب شهرام جان میشه این صحبت رو تا شما صحبتی داری اضافه قربانت نه خب همینه دیگه، تکرار بکنیم. واقعا باید از هم حمایت کنن. الان باید از رانندگان کامیون حمایت کنن. الان باید کار رو تموم کنن دیگه، فرصتی نمونده. این تابستون اگه ما رد کنیم قطعا زمستان خیلی سختی در انتظار ملت ما. یعنی اگه با جمهوری اسلامی رد کنیم، نه هر جایش جمهوری اسلامی رو بذاریم کنار، آره بذاریم کنار خوب میشه. زمستون خوبی خواهد داشت. باید این تابستون، منظورم اینه این تابستون باید جمهوری اسلامی رو ورداریم از سر راه، چون اگه ورش نداریم به یک زمستان خیلی بدی میرسیم. الان که نه آب هست، نه برق هست، نه پول هست، نه گوشت هست. هر روزم یه افتضاح مالی در میاد. خانواده ها فقر غذایی دچار شدن. اصلا من فکر نمی‌کردم یه روزی کشور ما جوری بشه که مثلا بیایم اینجا راجع به این صحبت کنیم که نون سنگک 30,000 تومانه، 40,000 تومانه. خیلی اصلا وحشتناکه، خنده‌دار نیست، وحشتناکه، ترسناکه. کی باید به خودمون بیایم؟ وقتش الانه دیگه، زمانش الانه. این تابستون باید هر کاری از دستمون برمیاد بکنیم، چون نکردیم زمستان واقعا دیگه وحشتناکتر از این تابستون خواهد بود. نابود میشیم هممون. با وجود جمهوری اسلامی هم کشورمون نابود میشه، هم ما نابود میشیم، هم ملت ایران نابود میشه.
و برای همیشه بدهکار آیندگانمون خواهیم بود. 100% هم اینطوره. بله. سپاسگزارم ازت شهرام جان. قربانت. آزادسازی خرمشهر، میونی کلمه آزادسازی خرمشهر یه یادی بکنیم، چون من و شما ویژه برنامه‌های قتل فرماندهان نظامی رو ساختیم و رفتیم جلو و اینا، خیلی هم تاثیرگذار بود. یادی بکنیم از شهید خلبان، شهید که نه کشتنش دیگه، جاویدنام خلبان محمود اسکندری، کسی که باعث شد پل اروند رو بزنه و خرمشهر ما آزاد شه و به کشور برگرده. و ایشونو بعد از این که خیلی رشادت کرد و جزو زبده ترین خلبانان بود، بهش انگ جاسوسی زدن، انگ تمرد زدن، تا پای اعدام هم رفت، ولی خب با وساطت همدوراییاش اعدام نشد. در سال 88 فکر کنم اگه درست گفته باشم، به طرز مشکوکی در یک تصادف کشته شد، هم خودش هم خانوادش. رویش یادش گرامی. یادش. سپاسگزارم. قربان تا بعد. بدرود.